من یک غزل میخونم برای تبریز و ایران عزیزمون. بفرمایید. گذشته قرنها این خاک میبالد که ایرانم، غیورم خیش را دلبسته این خاک میدانم. جهان یک سو و خاک پاک ایران نیز در سوی. جهان کفر مسلم بود، من گفتم مسلمانم. آقای دکتر، یزد در یک آماری که ما از اشتغال گرفتیم 43% بیمه شدگان تامین اجتماعی ما غیر یزدی‌اند. به راه دین و آزادی و عزت خون دل خوردم. ببین تاریخ گلگون است از خون جوانانم. من آن تبریز نستوهم که از اعصار می آیم. من جبهه مستحکم مشروطه خواهانم. به ناحق ریخته روزی اگر خون خیابانی، کنون تندیس اویم. جان به کف در هر خیابانم. چه شیرین تر دروغی گفته ای ترک پارسی گو. به دنبال صله بودی شکم خاری، چه میخواهی نمیدانم. نباشد در توان هیچ خائن وصف تبریز گفتن. اگر تبریز همان شهری است که میبینیم و میدانم، فقط یک مصرع باشد حقیقت. تبریز از اعصار می آید. کهن شهری بدان عنوان چنین خار است که حیرانم. من آن تبریز نستوهم که از اعصار می آیم. به دست خائنین و خودفروشان گیر کرده گریبانم. منم تبریز که 100 سال است بلاگردان افراسم. برآید خائنی هر دم برایش صحنه گردانم. ز مشروطه به نادانی بدادم اختیار از چپ. هنوزم خائن خویشم فدای یزد و کرمانم. مثال بچه ها خام گشتم، سرم را شیره مالیدند. زبانم را به تیغ چین بریدند و گفتند سر ایرانم. زمانی اولین بودم، سری بین سرا داشتم. کنون هم اولین هستم، دشمن ترک و تورانم. طلایم را معادن را چپاول می کند دشمن. خموشم لال گشتم سرای زیر خارانم. منم تبریز بی صاحب ز مسئولان بی وجدان. اگر خوش باشد اربابم منم خوشحال و خندانم. حکومت را ز دست بچه های خود ربودم من. ز خائن پروری امروز فدای فارس و سمنانم. نباشد هیچ جا چون من، غریبه با خود خیشتن. کند انکار زبانش را بگوید آذرستانم. منم تبریز بی صاحب ز مسئولان بی وجدان. اگر خوش باشد اربابم منم خوشحال و خندانم. حکومت را ز دست بچه های خود ربودم من. ز خائن پروری امروز فدای فارس و کرمانم. نباشد هیچ جا چون من، غریبه با خود خیشش. کند انکار زبانش را بگوید آذرستانم. یقین دارم رسد روزی به سان 21 آذر. صدای ملتی باشم بگوید قلب تورانم. غریبه با خود خیشتن کند انکار زبانش را بگوید آذرستانم. یقین دارم رسد روزی به سان 21 آذر. صدای ملتی باشم بگویم قلب تورانم.